اگر در ایجاد نعوز یعنی صفر شدن آلت تناسلی یا حفظ نعوز در حین رابطه مشکل دارید، تو این ویدیو من میخوام علتهای بروز این مشکل و درمانهاش رو بهتون معرفی کنم. سلام میکنم بهتون، به مجله سلامتی دکتر نیما خوش اومدید. من دکتر نیما هستم، پزشک عمومی، و توی این کانال هر هفته نتیجه مطالعات یا تجربیاتم رو به صورت ویدیوهای آموزشی با شما به اشتراک میذارم. اختلال نعوز هم میتونه به علت مشکلات جسمانی باشه، هم میتونه به خاطر مشکلات ذهنی باشه. قبل از اینکه دلایل جسمانی رو بگم، باید بگم که چطور دلایل جسمانی رو از دلایل ذهنی جدا کنیم که بتونیم برای درمان دنبال راه حل درست بگردیم. تمام اطلاعاتی که در این ویدیو من ازشون صحبت میکنم، از علتها تا درمان، همه رو از مقاله های معتبر 2024 استخراج کردم که لینکشون رو در دسکریپشن میذارم. اگر اهل مطالعه هستید خودتون هم میتونید مطالعه بکنید. یک سوال مهم که باید بهش پاسخ بدیم اینه که آیا نعوز صبحگاهی داریم یا نه؟ اگر کسی نعوز صبحگاهی داشته باشه اما در طول روز دچار اختلال نعوز باشه، این نشون میده که مشکلش جسمی نیست و بیشتر ذهنی و روانیه. عوامل دیگه‌ای که نشون دهنده مشکل ذهنی هستن، شروع ناگهانی اختلال نعوزه. یعنی مثلا فرد میدونه که در یک تاریخ خاصی، در یک هفته خاصی و بعد از به وجود اومدن یک مشکلی یا یک فشاری که بهش وارد شده دچار این اختلال شده. اگر این عواملی که گفتم شما شاهدش نبودید، یعنی مثلا نعوز صبحگاهیتون هم مشکل داشت، اون موقع بیشتر به دلایل جسمی ما فکر میکنیم، هرچند که در تعداد زیادی از مراجعان ممکنه هر دوی این عوامل با هم حضور داشته باشن. اگر مشکلات ذهنی و روانی باشه، بیشتر باید از یک روانپزشک یا یک روانشناس برای برطرف کردن این مشکل کمک بگیرید. خوشبختانه اختلال نعوز به هر علتی که باشه تقریبا همیشه درمان پذیره. قبل از اینکه دلیل‌های عمده جسمانی رو بگم، باید بدونیم که برای رسیدن به یک نعوز مناسب ترکیبی از عملکرد درست در رگ‌ها، اعصاب و هورمون‌ها رو لازم داریم. دونستن دلایل به ما کمک میکنه که بخش زیادی از پروسه درمان رو جلو ببریم و بعد از اون به درمان‌های دارویی میرسیم که در قسمت آخر ویدیو معرفی میکنم. یکی از شایع‌ترین عواملی که باعث ایجاد اختلال نعوز میشه مشکلات قلبی عروقیه و همچنین فشار خون و همچنین اختلالات چربی خون. این عوامل به طور کلی باعث عملکرد نادرست عروق میشن، مخصوصا عروق داخل قلب. و عروق داخل قلب ما بسیار شبیه عروق ناحیه تناسلیه. همون چربی ها و پلاک هایی که باعث گرفتگی و بسته شدن رگ میشن و باعث میشن خون کافی به قلب نرسه، قبل از اینکه باعث گرفتگی های عروق قلب بشن، در عروق آلت تناسلی هم این آثار رو ایجاد میکنن. یکی دیگه از عوامل تاثیرگذار دیابته. دیابت به خاطر تغییرات عروقی و عصبی که ایجاد میکنه میتونه اختلال نعوز به وجود بیاره. اختلال در عملکرد تیروئید هم میتونه این مشکل رو ایجاد کنه. علاوه بر هورمون‌های تیروئید، هورمون‌های جنسی هم اگر کم باشن این اختلال ایجاد میشه. چاقی یکی دیگه از عواملیه که باعث ایجاد اختلال نعوز میشه و نشون داده شده که کسایی که افزایش وزن زیاد پیدا میکنن و دچار اختلال نعوز میشن، وقتی که وزنشون رو کاهش میدن اختلال نعوزشون هم برطرف میشه. سیگار کشیدن میتونه باعث ایجاد و بدتر شدن اختلال نعوز بشه. استفاده زیاد از الکل هم همین تأثیرات رو میتونه داشته باشه. یک ورزشی که توی لیست این عوامل قرار میگیره دوچرخه سواریه و دوچرخه سوارانی که زیاد دوچرخه سواری میکنن به خاطر فشاری که روی اون ناحیه از اعصاب و عروقشون وارد میشه میتونن دچار اختلال نعوز بشون. بزرگی خوشخیم پروستات یا BPH
که علامت دار باشه واسه علائم ادراری مثل سخت شدن در ادرار کردن، سوزش ادرار یا تکرر ادرار شده باشه هم میتونه اختلال نعوذ بده. افسردگی یک عامل خیلی مهم در ایجاد این اختلاله. کسانی که افسرده میشن به اختلال نعوذ دچار میشن و این اختلال نعوذشون اتفاقا باعث زیاد شدن افسردگیشون میشه و توی یک چرخه باطل میافتن که هم افسردگی باعث اختلال نعوذ میشه و اختلال نعوذ هم به افسردگی دوباره دامن میزنه. عارضه جانبی خیلی از داروها اختلال نعوذه. در بین داروهایی که معروف هستن برای این عارضه جانبی داروهای ضد افسردگی هستند، به خصوص خانواده SSRI مثل سرترالین، سیتالوپرام، فلوکستین، دولوکستین، سایمتیدین، کتوکنازول، اسپرینولاکتون و ادرار آورهای تیازیدی مثل هیدروکلوروتیازید از دیگر داروهایی هستند که از عوارض جانبیشون همین اختلاله. و یکی از مهمترین عوامل که فکر میکنم همه جامعه بشری رو درگیر میکنه مشکلات خوابه. اگر خواب ما کافی نباشه یا کیفیت لازم رو نداشته باشه روی عملکرد جنسی بسیار تاثیر منفی میذاره. در بخش درمان، برای درمان هر مشکلی در پزشکی اولین قدم تغییرات لایف استایله. خیلی از عواملی که در قبل اشاره کردم به خاطر مشکلات عروقی و عصبیه. در نتیجه ما باید ابتدا قبل از اینکه سراغ هر دارویی بریم یک تغییراتی در لایف استایلمون ایجاد کنیم. این تغییرات شامل افزایش فعالیت فیزیکی و ورزش کردن، داشتن یک رژیم غذایی سالم مثل رژیم مدیترانه‌ای یا رژیمی که تحت نظر یک متخصص تغذیه نوشته شده باشه، کم کردن استفاده از داروها، الکل و سیگار و تحت کنترل درآوردن عواملی مثل قند خون، چربی خون و کلسترول میشه. وقتی این تغییرات رو در زندگیمون ایجاد کردیم و نتیجه نگرفتیم میرسیم به داروها. اگر دوست دارید مشکل اختلال نعوذ رو با یک مکمل پروتئینی برطرف کنید باید برید سراغ آمینو اسید L-آرژینین. L-آرژینین یک آمینو اسیده که در بدن تبدیل به نیتریک اکساید میشه. کار نیتریک اکساید در بدن به طور خلاصه اینه که عروق ناحیه آلت رو باز میکنه تا جریان خون آلت زیاد بشه و بزرگ و سفت بشه. بعد از اون با حبس کردن اون جریان خون در آلت نعوذ رو حفظ میکنه. اگر میخواید از این آمینو اسید استفاده کنید باید روزانه 2 گرم از این آمینو اسید رو هر 8 ساعت مصرف بکنید. این مکمل بی خطر و ایمنی هست، اما ممکنه برای تعدادی از افراد یک سری عوارض جانبی مثل هر داروی دیگه‌ای داشته باشه، مثل ایجاد بیخوابی، ناراحتی‌های گوارشی. اگر آسم یا حساسیت داشته باشید این دارو میتونه این شرایط رو یه مقدار بدتر بکنه و همینطور میتونه با داروهای فشار خونتون تداخل داشته باشه. یک ژل که به صورت مالیدنی استفاده میشه اخیراً تولید و وارد بازار شده که اسمش اروکسونه. این ژل رو روی آلتتون میمالید و حدوداً بعد از 20 دقیقه یک نعوذ خیلی خوب میتونه براتون ایجاد کنه. عوارضش خیلی کمه، اما 2 تا نکته منفی داره. یکی این که فعلا فقط در بازار بلژیک و بریتانیا وجود داره و دوم اینه که یه مقدار قیمتش هم بالا هستش. هر بار استفاده حدوداً $8 هزینه داره. اما در حال حاضر هیچ کدوم از این 2 دارویی که گفتیم انتخاب اول پزشک‌ها برای درمان اختلال نعوذ نیستن. انتخاب اول پزشک‌ها در سراسر جهان برای برطرف کردن اختلال نعوذ قرص‌های خوراکی فسفودی استراز 5 اینهیبیتورها هستند. تعجب نکنید، این قرص‌ها همون قرص‌های سیلدنافیل و تادالافیل هستند که شاید بشناسیدشون. البته این اسم‌ها اسم اصلی داروها هست و در بازار ممکنه شما با اسم‌های متفاوتی با این داروها آشنا شده باشید، مثل ویاگرا، مثل سیالیس، مثل ویزارسین، DSF یا ارکتو. این قرص ها کارایی خیلی خوبی داشتن و برای اختلال نعوذ به هر دلیلی که باشه تقریبا این قرص ها میتونن این مشکل رو برطرف کنن. توی یک ویدیو که من
کامل راجع به این قرص و ویژگی‌هاش توضیح دادم، خیلی ها کامنت گذاشتن و راجع به عوارض این دارو صحبت کردن. کاملا درسته و این دارو مثل هر داروی دیگه یک سری عوارض داره. شایع‌ترین عوارض قرص‌های مخصوصا قرص سیلدنافیل، سردرد، کاهش فشار خون، احتقان بینی، مشکلات گوارشی و حساسیت به نور و دید آبیه که خیلی از این عوارض با چند بار استفاده کردن از این داروها برطرف میشه، به خاطر اینکه بدن به این دارو بیشتر عادت میکنه. یک عارضه بسیار نادر هم راجع به این داروها وجود داره که کری یا کوریه، که این عارضه بسیار نادره و اونقدر نادر هست که پزشک‌ها کماکان از این داروها استفاده میکنن و همونطور که گفتم انتخاب اولشون برای درمان اختلال نوزه. اما ما به عنوان پزشک وظیفه داریم که همه این عوارض رو به بیمار بگیم تا اطلاع داشته باشه، هرچند که این عارضه بسیار نادره و احتمال وقوعش بسیار پایینه. قرص‌های مختلف این خانواده یعنی فسفودیسترات 5 اینهیبیتورها ویژگی‌های مختلفی دارن. مثلا سیلدنافیل طول عمر اثرکردش، یعنی مقدار زمانی که در خون و بدن باقی میمونه، با تادالافیل یا سیالیس فرق داره. سیلدنافیل حدود 6 ساعت در بدن میمونه، در حالی که تادالافیل 36 ساعت در بدن باقی میمونه. به همین خاطر معمولا توصیه خود من قرصی هست که نیمه عمر پایینتری داره، یعنی سیلدنافیل، که اگر کسی دچار عارضه شد یا دچار مشکلی هم با این قرص شد، بعد از 6 ساعت کلاً از بدن حذف میشه و این عوارض تموم میشه. همونطور که گفتم چون این دارو تغییراتی در خونرسانی، مخصوصا به خونرسانی به آلت ایجاد میکنه، میتونه باعث افت فشار خون هم بشه. به خاطر همین کسایی که از داروهای ضد فشار خون استفاده میکنن باید این دارو رو با احتیاط مصرف کنن. اما کسانی که داروهای نیترات دار استفاده میکنن مثل نیتروگلیسیرین یا نیتروکانتین به هیچ وجه نباید سراغ این دارو برن و برای این افراد کاملا ممنوعه. خیلی ها کامنت گذاشته بودن و سوال پرسیده بودن که ما از این دارو استفاده کردیم، مثلا از ویاگرا، اما جوابی نگرفتیم، روی بدنمون تاثیر نذاشته. کسانی که از این دارو استفاده میکنن و نتیجه نمیگیرن، اولا باید نودل دارو رو عوض کنن، یعنی مثلا به جای سیلدنافیل تادالافیل رو استفاده کنن. دوم این که باید درست مصرف کنید. سیلدنافیل رو حتما باید با معده خالی مصرف کنید تا جذب بشه. اگر غذا زیاد خورده باشید قبلش، خیلی سیلدنافیل از دستگاه گوارش جذب نمیشه. و سوم این که این داروها رو همونطور که اشاره کردم باید چندین نوبت استفاده کنید تا بدنتون بهش عادت کنه، هم یک واکنش درست به دارو نشون بده و اون اختلال نوز رو برطرف کنه و همین که عوارضی که روی بدن میذاره مثل سردرد کمتر بشه. اگر کسی از این دارو تأثیر کمی گرفته باشه، میتونه این دارو رو با مکمل الآژنین ترکیب کنه و تأثیر این دو با هم به شدت افزایش پیدا میکنه. اما اگر کسی با رعایت کردن این نکات باز هم نتیجه نگیره، پزشک در اینجا مقدار هورمون تستوسترون فرد رو باید اندازه‌گیری کنه و آزمایش بگیره. قبل از اینکه ادامه بدیم ازتون میخوام خواهش کنم اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده با لایک کردن ازش حمایت کنید و نظرات و پیشنهاداتتون رو حتما توی کامنت برای من و بقیه بنویسید. و این نکته خیلی مهمم آخر ویدیو میگم که خیلی صحبت مهمیه، حتما اون نکته رو هم نگاه کنید. اگر پزشک از مراجعه کننده آزمایش تستوسترون گرفت و تستوسترون کم بود، باید فرد از مکمل‌های تستوسترون استفاده کنه. این مکمل‌ها به راحتی در دسترس هستن و میشه استفادهشون کرد. هم میتونن به درمان اختلال نوز کمک کنن، هم میتونن میل جنسی رو بالاتر ببرن. حالا اگر شما یا هر مراجعه کننده‌ای نتونه از هیچ دارویی استفاده کنه یا نخواد از دارویی استفاده کنه، میتونه سراغ راه‌های بدون دارو بره. یکی از این راه‌ها که ارزون قیمت هستن، نتیجه خوبی میدن و عوارض بسیار کمی دارن، دستگاه‌های وکیومن. این دستگاه‌ها روی آلت قرار میگیرن، فرد با یک پمپ وکیوم ایجاد میکنه توی اون دستگاه، یعنی هوا رو خارج میکنه و این باعث کشش و خونرسانی زیاد به آلت میشه و بعد با یک کش
مخصوص آلت تناسلی که در قاعده آلت قرار گرفته میشه میتونه اون جریان خون رو حبس کنه که یک نعوذ 30 دقیقه‌ای خوب به فرد میده. این دستگاه ها ایمنی بالایی دارن، برای استفاده چند باره حتی در یک روز هم مناسب هستن، اما یک مقدار نیاز به یاد گرفتن دارن، یعنی فرد باید چندین نوبت تمرین کنه تا اون قلق اون دستگاه خوب دستش بیاد و بتونه نتیجه خیلی خوب ازش بگیره. اگه مراجعه کننده ای از این روش هم راضی نباشه میتونه بره سراغ روش های جراحی که از پروتزهای آلت برای حل این مشکل استفاده میکنن. پروتزهای آلت دو مدل هستن. یک مدل منعطف و دستی هستن که یک پروتز در آلت قرار داده میشه و فرد هر وقت بخواد میتونه با سفت کردن اون لولاهایی که توی پروتز هست یک نوز برای خودش ایجاد بکنه که این بیشتر مورد پسند افرادی هست که سن بالاتری دارن. افرادی که سن پایینتری دارن بیشتر مورد پسندشون پروتزهای قابل باد کردن هستش که این پروتز رو در آلت قرار میدن، یک پمپ هوا هم در داخل بیضه قرار میدن. فرد با باد کردن اون پمپ میتونه یک نوز رو برای خودش رقم بزنه. این پروتزها عملکرد خوبی دارن و مشکل نوز رو برطرف میکنن، اما یک سری عوارضی دارن، مثل اینکه اولا که جراحی و یک اقدام تهاجمی، دومندش ممکنه باعث عفونت بشه، ممکنه نشتی داشته باشن، ممکنه اون دستگاه به مرور زمان خراب بشه و باعث ایجاد زخم در بدن بشه. اما یک نکته خیلی مهم که قرار بود در آخر ویدیو بگم اینه که همه دلایل به وجود اومدن اختلال نعوذ رو در یک ویدیو نمیشه گفت و همه درمانهاش رو هم نمیشه گفت. به علاوه این برای تشخیص درست علت و درمان درست نیاز هست که یک پزشک با گرفتن یک شرح حال درست، یک شرح حال کامل از وضعیت رابطه جنسی شما و اتفاقاتی که براتون افتاده بگیره و آپشن های درمانی رو با توجه به وضعیت شما بهتون معرفی کنه. به خاطر همین خیلی مهم هستش که اگر این مشکل رو دارید حتما به یک پزشک مراجعه کنید و یک ویدیو یوتیوب مثل این هر چقدر هم که کامل باشه یک ویدیو یوتیوبه و برای دادن اطلاعات زمینه‌ای به شما به در میخوره. اگر خجالت میکشید از این مشکلتون اصلا خجالت نکشید و این خجالت رو کنار بذارید، چون پزشک ها برای این کار تمرین دیدن و درس خوندن و اینجور مسائل براشون بسیار ساده و حل شده است. اصلا نگران این قضیه نباشید. بهترین پزشکی که میتونید مراجعه کنید پزشکیه که براتون وقت بذاره و مخصوص این مشکل باشه، مثل پزشک های اورولوژیست که کاملا برای این موضوع تعلیم داده شدن. اما یک پزشک عمومی که مطالعه داشته باشه و براتون وقت بذاره هم میتونه خیلی بهتون کمک کنه. امیدوارم من هم بهتون کمک کرده باشم. بر دوستاتون هم بفرستید. مرسی. خدا نگهدار.